ولش کن. لیگ آف لجند رو ببینیم. لیگ آف لجندز سینماتیک مثل که استودیو فارتیش روش کار کرده. Noxus is where the strong gather. آخه It seeks the fearless and defiant, calling them here. به گفته یه سری دیتیلاش از آرکین بیشتره که آره نو یکم چرت و پرت، یکم هم شاید کایندا ترو، به خاطر اینکه again on that again دیگه نمیتونم بگم وای خدایا، ولی یه وقتیش به خاطر اینه که احتمالاً خب تکلیفشون با لور مشخصه، سر همون دیتیل بیشتری میتونن بذارن از چیزهای مختلف، همونطوری که آرکین سیزن 2 دقیقا همین قضیه رو داشت و این تریلر هم میشه داشته باشه، چرا که نه. To answer one simple question. دیمونولوژی است. Strong enough. اوه دهشت لود میکنه پلیز. او مای گاد، من بعد اولش تجربه یک ایرانی بعد 1 سال خورده اولین بار بعد دارم دهشت میزنم که بازم بیتریتش یه مقدار احتمالاً قرار 40 باشه. اوه چرا قیافه داریوش اینجوریه؟ چرا شبه عمو خیلی یه جوریه. اوکیه ها، ولی خیلی بیشتر مثلثی شده و انگار یک جرعه‌ای از جیس رو میتونم توش ببینم. یه ذره I don't know I guess okay. فقط با این حرکتی که دارن میزنن و ملو داریم اینجا میبینیم، یه چیزی که امیدوارم این اتفاق نیفته و سمتش نره اینه که نمیدونم مارول این کار بیشتر میکنه، کی این کار بیشتر میکنه. آقا اونطوری نشو، به من نکن یه کاری که من برم یک مدیوم دیگه، یک جای دیگه رو اکسپلور کنم تا یه بخشی از داستانتو ببینم و تو این اجازه رو به خودت بدی که چیزها رو نصفه بذاری، چون why not. اولی بلنک ها، چرا میگم لی بلنک؟ چند چهره. اوه مای گاد، وای پسر استودیو فورتیش واقعا کوکس. وگاباند از استودیو فورتیش به من بدهید. او کاتارینا بود. I fooled. Was fooled. زیاد رسکی شاره کردم. الیزه، من به این اسکین جدیده دقت نکردم. این اسکین جدیدایی که دادن و همون هست دقیقا. اوه مای گاد، average top laner experience. 2 نفر توی تاپ لاین دارن با هم فایت میدن، a battle to the death، بعد اون پشت ملت در نگاه میکنن. خب تاپ چه خبره؟ تاپ لاین اوه دریون رفرنس. اوه Bro, report Darius! What the fuck?
This feeling! Oh! Son, oh! You feel that? Like, you know what I'm saying? You feel that shit? Like, وزنی که پشتشه بهتر از آره. Other lanes watching. الان این دامز ادیت کنه قشنگ میدونم اینجا چت میاد top lane what are you doing report rundle throat بعد اینا مثلا چت میدن و چیز میکنن علامت سوال میدن. این هم که دنبال کشف هیستوری مل و همه چیز هم که گاست رفرنس دیگه. وای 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 من دارم قدم بعدی رو میبینم. We're gonna eat good. چند سال دیگه میاد فصل بعدی آرکن یا هر شو بعدی که دارن؟ اوه مای گاد. اوه مای گاد. Cheese? No way. Yeah. They respect the strong. اوه هاجی یه چیزم فکر کنم آخه این خیلی شاید این ایت که ممکنه یه خصوص داستانش رو عوض کرده باشن. دقیقا جایی که حکومت ناکسس درست میخواد عوض شه و داریوسو میفرستن به یک میشنی که قرار بوده فیلیر باشه از اول و سامها داریوس برمیگرده و میبینی که حکومت عوض شده. شاید نمیدونم چون ممکنه دیگه. میگم توی بحث مربوط به آرکین گفتیم که میتونن هزار تا چیز رو عوض کنن و از اون داستانی که دارن به یه شکل دیگه استفاده کنن، باز زمانی ها رو جابجا کنن، هزار تا حرکت میزنن نمیتونن بزنن. حالا به نظر من که از اول چیز بوده، حالا از همون زمان که آرکین چیز کردن مخصوصا کلاغه رو نشون دادن، احتمالاً کلاغه نه بازم میگم چون کلاغه رو میگی یارو میگه نه اکچولی کلاغه دیمن راومه. خب که ما هم میدونیم دیمن راومه، دستتون در نکنه، ولی نکته اینه که کلاغه رو نشون میده، بعد درجا ارتش ناکسوس رو داره نشون میده و کلاغه در کنار اونا داره برمیگرده. اون هیچ در رابطه با اصلا کلاغه رو نشون نمیداد هم باز معلوم بود سوینه. چرا؟ به خاطر اینکه چی بود اسمش، امبسا راجع به اون سیستم ترافیک صحبت کرد و همچین سیستمی ما تو ناکسس نداشتیم تا موقعی که خود چیز بیاد. و پس الان میفهمم آرکین سیزن 2 چرا یه سری جا از انیمیتش زدن و وال پیپر بیشتر و داشتن رو این کار چرت و پرت. فقط فعلا یه جوری برای روی گیمز رو بزنی. یه جوری برای رایت گیمز رو بزنی، یه چرت و پرتی بگی. رایت گیمز بد. استودیو فورتیشو دارن تبدیل به استودیو ماپا میکنن. اوورورک
24 دارن ازشون میکشن. ای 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 ای. این که لیبلن که فکر کنم، چون ولدم بغلش دیدم. بلک روز دیگه آف کورس. اوکیه آرنولد. نمیدونم چرا لیبلن خیلی ذهنم عادت کرده به لیبلن که چیز، ولی اوکیه. Every new path seems to lead us closer to chaos. اوه آقام ولادیمیر. Perhaps we should focus on the opportunity that's washed up on our shores. Unforeseen turns are simply part of any path. ولادو ولی یه ذره اینجوری هم آرنو. Yes, but بذار ببینم شاید من درست یادم نمیاد. Legends of Runeterra ولادیمیر دیزاین. همچه اینجور دیزاین رو هم خواستی نها کنید یا رونترا رو ببینید یا وایلد ریفت رو ببینید، چون اینا مدرن تر دیزایناشون. اگه مثلا الان بخوایم لولو ببینیم، لول ولادیمیر لول تهش اینه دیگه، مثلا چیز دیس. خب سر همین حالا کاری به اسکیناش ندارم، قبول، تو باید مثلا تا اونجا که میشه بری اسکین هاش رو ببینی. But I mean اوکیه. but that, darling, is a step too far, even for us. Piltover was a lesson, Vladimir. Calamity is always approaching. In some moments, its arrival is more imminent than others. Our next move must be bolder, not safer. Oh my god. Oh my god. Dude. آقا عالی. حالا کاری به نکته ها لوروش و اینجور چیزا نه دیگه، حرف نمیتونم بزنم. تمام. جذابه و نمیدونم چرا من مغزم اینجوری کار میکنه. بار اول همیشه پاز میکنم و بار دوم اینجوری هم که حالا یه بار بدون پاز ببینیم. ناراحتم. آقا بار اول من انگار نمیشه. انگار بار اول که ذهنم کج کنه که سب کن. برعکس بیشتر میس میدم اگه بخوام ادامهش رو ببینم، چون ذهنم داره مثلا به اون چیزه فکر میکنه. برای همین اتفاقا برای من این فیت تره. It seeks the fearless and defiant, calling them here to answer one simple question. Are you strong enough? You say you're not afraid to die, but take off the armor on your chest. What's left inside? I licking your blade. Do you really bleed if it washes away? Take a ride, rough as you can. Tell you a secret, right as your dogs are closing in. آه پسر پیک ترکیب روم با پرشیا. وای ناکسز. دریون هم جالب میشه. دریون بیار نرایت هم چه کرکتر رو ببینه ازتون میاد شو ببری. چه بد بیل خوردم. نرایت اصلا کرکتر اکتا خب و این شکلی که کرکترها خودشون رو اکسپرس میکنن توی اون موومنت خودشون just like اصلا نمیشه با کلمه گفت، باید با یه حس
ناراحت هم. هیچ سیر ما آخ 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 اصلا صدا رو داری میشنه انگار کله شده. Look at this world. Peak. میدونی از به این خندم میگیره 20,000 بار از 20 اینطوری بودیم که مثلا ویدیو فکرم 2-3 تا درست کردم برای نمیدونم درست کردم نکردم. رایت گیمز بلیزارد جدیده بعد یهوی سینماتیک داد اصلا تک دمو چی بودین چرا دوربین داره تو مپ میچرخه فقط RTS میخوای نشون چی میخوای نشون بدی بعد سینماتیک بعدی رو دادن یهو اینجوری بودیم که اوکی not bad بعد سینماتیک بعدی دادن اینجوری بودیم که اوکی سینماتیک که بعدی کامبک استیل هیر رو دادن خوب بود ولی فیک بود. خب و من اینو خودم هم نفهمیدم یعنی اینو خودم هم متوجه نشدم صفحه اینجوری بودم که حسش فیلز آف ولی من و شماش به عنوان مخاطب معمولی شاید صرفا همین دیگه بفهمیم فیلز آف تمام شد. خب چیش آف نمیفهمی آف و اونجا بود که ویدیو 2-3 ساعته تی وی اسکاین به کمک بنده اومد و اینجوری هم که آها that's why و استیل هیر هم حتی خوب نبود سر همین دیدن این واقعا زیباست. رایت اوکیه رایت اکثرا تو سینماتیکا اوکیه همیشه بوده حالا یه سری فیلیر هایی داره ولی خب همیشه اوکی بوده. اگه یک حرفم اینه میخوام اینو بگم در از شاید اینجوری بگم خیلی بتونم خلاصه بگم و یکی مثال نیارم که نه به این به خاطر این ربطی نداره که فقط استودیو 40 به اینا کمک کرده ولی حرفم همینه رایت اینطوری نیستش که بعد از استودیو 40 یه چیز دیگه شده کاملا نه تو فیلد آرت همیشه خوب بوده چه میخواد حالا مثلا اسپلش آرتا باشه چه چیزای دیگه ای باشه که مثلا میداده بیرون. همه اینا نباید مگه بلک روز باشن فکر کنم الکی اداشو در میاره که داره باعث میشه این کاتارینا یه لبخند بزنه یعنی اصلا الیز بیخیال شدی اینجا. What goddamn look at this movement. اجازه بدید من این صداهایی که من در میارم کافی نیست. پیدا نمیکنم کلیپشو یه کلیپ سگه است مثلا اینجا زن دیدین که خدا هیچ
واقعا پیک. خب ببین استریو فورتیش تو نمیتونی الکی ادا اینو در بیاری که بازی این شکلیه. حالا واید ریف میتونه اداشو در بیاره خب، ولی استیل هیر اصلا مسئله فقط به خصوص این تریلر نیست. الان راجوش رو صحبت میکنم، اینجا که چیزی نداره. لیبلنک و ولادیمیر با هم صرفا صحبت میکنن دیگه. حالا chaos. Perhaps we should focus on the خوناشام عزیز ما ریدیزاین و لیبلنک هم که اینجا چیز کردن. ولی راجب سینماتیکای این شکلی کلا صحبت تی وی اس که داشتم میشیرم اینجور بودم که آره راست میگه. خب من همچین چیزی همیشه جاهای مختلف دیدیم. مثلا میگم تو مراسم گیم آواردز و چیزای این شکلی که تریلرهای این شکلی میبینیم، چند سالی هست بین گیمرها یکم این اتفاق افتاده که حالمون به هم میخوره. خب اینجوری که واسه مهم نیست گیم پلی نشون بده. خب تنها در حالتی این سورپرایز کننده است که این گیم زده باشه و حتی در حالتی که این گیم زده باشه هم ممکنه دروغ باشه. خب آخ میدم مثل لسافاز 2. لسافاز 2 تکنیکن تو میتونی بگی اولین تریلری که حتی گیم پلی نه سینماتیک، گیم پلی که نشون دادن فیکه و دروغه، چون یک دموه که طراحی شده برای این که مثلا یک سری چیزهای به خصوص و خیلی ریزی که یک سری آدمو دیوونه و کسخل این چیزان اگه بگیم تک نردن یا صرفا گرافیک نردن یا هر چی مثلا اهمیت میدن توجهشون رو جلب کنه. و حتی اگه مصاحبهشون رو ببینیدم مثلا راجع به این صحبت میکنن که میگه آره کسی هر کی میگه این فیکه ما خودمونم قبول داریم و حالا باید بهش ثابت میکردیم که نه ما میتونیم همون کارو تو بازی انجام بدیم، که وقتی بازی میاد هم یه سری از اون کارا رو بازم انجام نمیدی، یه سری از اون ریزبینی‌ها و اون جزئیات و اون دقت رو نداره. ولی تا اون جایی که شده هر چیزی که نشون دادن رو گذاشتن. خب پس حرفمو یعنی یه لول بردم بالاتر که صرفا بحث سینماتیک نیست، بحث اینه که حتی اگه بنویسه این گیم هم، اگر یک چیز این گیم باشه هم بازم ممکنه صرفا یه دمو باشه، یک چیز دروغی باشه که فقط طراحی شده تا میدونی بری گیمو بخری بعد اونجا اصلا حواست نیست، اصلا یادت نمیمونه اون جزئیاتو که اصلا بگی منو پیچوندن یا حالا یه برگردیم عقب به خصوص سر سینماتیک ها. مستقیم حرف تی بی اسکایو نمیزنم، چرا؟ چون یه حرف دیگه بزنم طرفو قبول دارم و آره حرفش رو تکرار میکنم، چون چرا که نه. حرف چند تا آرتیست دیگه هم شنیدم و آره میشه یک سری جاها نظرهای متفاوتی نسبت به این قضیه داشت، ولی در نهایت نکته اینه که اکثر جاهای یکی دو تا هدف مشخص هست، اون هدف مشخص رو میخواد به دست بیاره، جدا از این که بگی نه حالا تو باید اینم در نظر بگیری. و هدف مشخص واسه مخاطب معمول وقتی همچین تریلر میبینه که های باجت، های پروداکشن، های ولیو. خب ببین چقدر وقت برده تا مثلا عرق طرف رو سیمولیت کنه. خب ببین چقدر فیزیک موش خوبه حاجی، ببین رو برف رو میره رد پاش میمونه حاجی، تخمه اسب، تخمه اسب تو سرما کوچیک میشه تو گرما بزرگ میشه. خب و تا وقتی بتونه این حس رو به تو بده موفقه. تو این توهم رو خواهی داشت که آره چقدر های پروداکشنه، چقدر های ولیوه، چقدر و در صورتی که میتونه همچین چیزی نباشه. میتونی مثلا تو بری بگی که تو میتونی اینو ببینی و بگی این های پروداکشنه، این های کوالیتیه، این های ولیوه. خب هم نه صرفاً به خاطر اینکه استایلایزده. یک سری آرت استایلا اگین میشه استفاده های متفاوتی ازشون بشه، ولی یک سری هدف ها رو خیلی راحت تر به دست میارن و اینجا این داستان این انیمیشن به خصوص داره اون هدف رو به نحو احسن در میاره. و شاید مثلا میگم ما یک آرتیستی رو داریم میبینیم، استایل کسی رو داریم میبینیم که اگه مثلا بخوایم بحث پول رو در نظر بگیریم، بحث ارزش رو بخوایم اون شکلی در نظر بگیریم که قبول ندارم، ولی بخوایم حالا مثلا مثال‌های مختلفی بزنیم از بودهای مختلفی نگاه کنیم، تو این آرتیست رو بخوای بیاری همچین سینماتیکی واسه انجام بده، هزینه‌اش خیلی
بیشتر کارش حتی خیلی بیشتره تا مثلا اون استیل هیری که بهتون نشون دادم. ولی متاسفانه همچین چیزی کودکانه است به چشم بقیه، اصلا چیزی نداره، خیلی مثلا انگار ایندی انیمیشنه. ولی خب تو مثلا استیل هیرو که بهش نشون میدی، نه حاجی این های کوالیتیه، این اصلا مگه میشه؟ میدونی چه سیستم هایی باید اینو رندر بگیرن؟ میدونی چند هزار فریم در ثانیه است؟ میدونی تمام این پارتیکل افکت و وای آتیش پشتشو نگاه، دیدی صورتش آورد بالا، این موش جا به جا شد. آجی عجب کوالیتی داره، آجی عجب چیزی داره. توی عمق خودش باز یک سری چیزا رو تو آرت استایل هر چقدر عوض کنی، اون قلم تو هر چقدر عوض کنی، باز مثلا میتونی بگی حتی تکراریه. یعنی مثلا همچین چیزی رو تو 10 سال دیگه ببینی، اگر کامپوزیشن و یک سری چیزهای خوبی رو تو خودش جا نداده باشه، در نهایت میشه مثل یک بازی. حتی بذارید مثال بهتون بزنم، دوباره بیام یه لول جلوتر، یک چیزی مثل آنچارتد 3 یا گیم های دیگه‌ای که فکر میکنن اصلا تکنولوژی رو به یک لول دیگه‌ای رسوندن و به جای اینکه ویدیو گیم باشن، واکینگ سیمولیتوریه که هی میخواد چیزهای مختلف رو بهتون نشون بده که تو 10 سال دیگه سراغش بری که هیچ، همون موقع هم اگر گوله یک سری چیزا رو نخوری، کاملا با شعورت بازی میکنه و یک چیز مزخرف حال به هم زن و بیشتر یک طنزه، بیشتر یک جوکه. چون اینجوریه که مثل انیمه ها یا اون فیلم هایی میمونه که مثلا آینده رو میخوان حدس بزنن، بعد اون آینده میرسه و تو اون آینده اون اثر رو میبینی و اینجوری که what the fuck is this. کاملا همون حسو میده. در نتیجه حالا شاید مثلا یکی بیاد بگه خب الان یه چیزی مثل الدن رینگ چی؟ سینماتیک های الدن رینگ یا اصلا خیلی از سینماتیک های که مثلا بیارم، مثلا همین سینماتیک ها که اگه ما نگاه کنیم، اون کسی که روی این سینماتیک کار کرده، تیمی که روی این کار کرده، هم سینماتیک های یوبی سافت رو میزنه، هم واسه رید گیم زده، همه اینا رو خب یه نفر زده دیگه. خب الان پس اینم بده که دیگه یه ذره بحثش متفاوت میشه و شاید یه ویدیو مجزا کنم، ولی به خصوص چون الان دارم ویدیو رکورد میکنم، بیشتر ترجیح همینه که اینو ویدیو کنم و صحبت هم چیز رایت گیمزه. استودیو فورتیش خوشبختانه تونسته اون فرمول طلایی رو پیدا کنه که هم استایلایزد باشه، هم کسی میبینه اینطوری نکنه که کارتون، لو باجت، ایندی، هم خیلی استایل درست داره، هم کلا الان توی این چند سال اخیر این مثلا هایبرید انیمیشن، چون واقعا نمیتونی بگی هایبرید انیمیشن، اگه بحث هایبرید انیمیشن باشه از همون 1970 یا 90 یا نمیدونم چند، از همون موقع بوده چیزایی که سی جی 2D با هم ترکیب باشن. ولی این استایل به خصوص فورتیچ تونسته خیلی خوب به اون چیز برسه. این که گفتم این 3-4 سال اخیر تو انیمیشن های مختلف داریم میبینیم که حداقل تا یه حدی راحت‌تر فرو میره تو ملت تا کنار بیان با این چیزا. یه دونه این ویدیو رو هم ترجیحاً ببینید، فکر کنم همینه، یه دونه اینه با یکی دیگه است، یه دونه این 32 دقیقه است، یه دونه هم هست 1 ساعت خورده ایه، یه دونه اونو ببینید، یه دونه هم همیشه تی وی اسکاینه دیگه، اونو همیشه میگم ببینید، کارو در میاره به خصوص در رابطه با چیزهای مختلف. اصلا خودش هم ریاکت کرده 1 ساعت و 40 دقیقه و میتونیم بریم صحبت‌های همین عزیز دلو بشنویم به جای اینکه صحبت‌های منو بشنویم. مثلا طرفش گفت حاجی الدن شبیه سینماتیکش نبود، ووکانگ بود. به اساس سینماتیکا آخه هدفهای متفاوتی رو به دست میارن. همین چیزی که من گفتم هم که الان باز دقیقا نوشتی دیگه آقا. یکی مثل رایت گیم سینماتیک هایی که میده جدای از آرت استایل، تلاشش و اینه که داستان رو یه مقدار جلو ببره، یک داستانی خودش داشته باشه. یه سری گیما مثلا فلکس گرافیکشون فقط، یک سری گیما، یک سری سینماتیک ها به خصوص دقیقا هدفشون دقیقا همینه که اون گیمی که هیچی ازش ندیدید و های پروداکشن و های کوالیتی و اینجور چیزا نشون بده و به نسبت اون حرف‌های متفاوتی میشه زد دیگه. اینجوری نیستش که یک چیز به خصوصی هست و تو به نسبت اون میای مثلا همه چیزو یک جور جاج میکنی. این ویدیو رو هم ببینید، این ویدیو هم خیلی خوبه، مخصوصا اگه به انیمیشن اینا واقعا علاقه دارید. And then again we get like the little Fortiche move with the eyes, right? Like the little flicker of the eyelid under the mask that sort of indicates okay, something's happening there, and then whoop, spider time. Oh my god, that's my nightmare right there. Like just spider running up my arm like that. Fuck me, right into the camera too. Fuck off, Fortiche, you assholes.
Ugh. حالا ببینیم یه چند دقیقه‌شو میبینیم بقیه‌شو خودم کامل Ugh, بعدم gross. میبینم. And I like that they incorporated Katarina's preference for spinning, right? That she's not doing her ult necessarily, but she's like spinning around in order to shake these things off and doing some fancy knife moves while she's at it. And I like that. That's like a good way to incorporate that that's how she fights. Even if in an actual sword fight, generally speaking, you don't want to spin around because that's a very like that's just leaving your back open. می‌بینی الان مثلا من هم چیزی واقعا متوجه مثلا مخاطب واقعا چیزی متوجه نمیشه که اصلا هیچ متوجه نمیشه حس میکنم که به جز اون کسایی که یا جنگیدن فایت دادن جنگیدن یا همون کسی که تو کار آرته مثلا اینجوریه که تو وقتی مثلا یک کاراکتر فایت داری طراحی میکنی پشتش رو هیچ وقت نباید به حریفش بکنه ولی خب چیز کاتارینا سو من هنوز ویدیو چیزو ندیدم تی وی اسکاین اگه سر چیز داده سر آرکین سیزن 2 چون من یه چیزی که شخصا خودم من شخصا خوشم نمیاد نمیدونم شاید بگید چیز بدی نیست نمیدونم مثلا اینم نصفه دیدم اینقدر دیدم و هم جزئی نداده دیگه سیزن 2 اکت 2 سیزن 2 اکت 1 هم داده ولی خب باز ندیدم 3 ساعت 2 ساعت خب من کی ببینم چه جوری ببینم اینا رو کامل دیدم ولی فکر کنم نشستم دوباره دیدم که اینقدر زده حالا باید بشینم ببینم حالا نظر تی بی اسکاین چیه به خصوص اینطوری نیستم که اگه تی بی اسکاین بگه خوبه منم میگم خوبه من بازم خوشم نیومد یه سری خیلی با انگار با نویز و موشن بلو رو یه سری چیزا فایت تو آرکین حل میکردن اصلا نمیدونم اون نرم بودن و اون خوبی سیزن 1 یه سری جا انگار مثلا نداشت مخصوصا که همش اسلومو و اصلا انگار حرکت نداشت من خوشم نیامد ولی خوشحال میشم از هر آرتیستی کلن حالا نمیگم به خصوص این آدم بشنوم آیا بد است چون نمیدونم به نظر من بد است یا اگه بد نیست اوکی بد نیست ولی من خوشم نمیاد این واسه من خیلی مهمه اوکی قبول بد نیست به خاطر این ولی هنوز من خوشم نمیاد It's funny the way, like, you look at the way the arm is cheating to camera, right? Because we're doing this, like, strong foreshortening as she's throwing out the knives. And then now we have to have her do another move, so... Just... Whoops. But, like, these are not actually her main legs, right? Like, these are extraneous limbs. Like the pedipalps of a spider's mouth part. It's very good. Like, I like the implication in the way that the legs move, that the main body is kind of extraneous, because that re-emphasizes the idea that the true body is that, right? یه جای دیگه هم حرفشو الان بشنویم دیگه بقیهش بعد. Like, that's too painful, I'm going for another way. Now that there's no other way, right? Like, now that this is the only thing that's there, well, fuck it, I'll face the pain, right? Like, I'll deal with it. And you can see that mortal beings, like anyone who's not iceborn, really shouldn't be holding on to true ice weapons. Because you get frostbite really, really, really fast. Instantly, in fact. But he just needs it to work for long enough to be smashed across Trundle's head. And this is like props to the script writers a little bit here. This is a very good way to enable Darius to hit Trundle with his axe without killing him. Because, oh, right, it was completely frozen. That means it had become brittle. And راست میگه کریزی چرا ترندل نتونست بکشه چون دمیج نداره چون چیز شده because it was brittle, it's a blunt weapon now somehow. It won't cut him. It won't just decapitate him. So Trundle just gets a big smack in his head. دو بار دیدم اصلا به این دقت نکردم صرفا اینطوری بودم نکش دیگه But then he's fine. یا البته اینم اول تو ذهنم که اوکی زد احتمالاً فکشو مثلا قطع کرد ولی در همین حد اوکی مثلا نهایت فکشو قطع کرد سرشو نزد که نمیره Right? He's just knocked out. Don't worry, kids. Uncle Trundle is perfectly okay. Again, that little bit of keeping it PG, right?
for all that these guys have been slugging it the fuck out with each other, right? Like kicking the absolute crap out of each other. فکر نمی‌کنم صرفا به خاطر پیجی نگه داشتنش بوده باشه. شاید هرچند مخصوصا که رایت سر این قضیه خیلی بد خودشو نشون داده یک سری جاها. شمشیر از وسط کریگر رد میشه، هیچ خونی نمیپاشه، لباس طرف هم حتی پاره نمیشه. چطوری متین؟ ولی اینجا صرفا به خصوص به نظرم برای اینه که همین تراندل نکشه، نمیره. Not a lot of bruising. No broken nose. ولی خیلی عجیب میشه تراندل یهو کله داریوسو میکند. No blood on the teeth, no actual physical visible wounds or injuries. Because we can't do that. This is a trailer for League of Legends. So we can't do that. People can't actually get hurt. I mean آره حق باهاشه ها، ولی نمیدونم نه. من هنوز سر آرکین هنوز تعجبم، یعنی من هنوز نرفتم اونو سرچ کنم که چرا اینطوری شد. چطوری کوتاکین اینجوری هم که چرا اینطوری میشه که قانون اینطوری کار میکنه. اگر آرکین سایه 18 سال بالا باشه مثلا خشونت و یه سری چیزا بیش از یه حدی تو خودش جا بده، لیگ آف لجند و بقیه گیم های کمپانی هم تحت تاثیر آرکین بعد 18 سال به بالا بشن. What the fuck? The short, I think this So that's a stupid. piece of خیلی احمقانه است. filmmaking. This thing is نه شاید یه منطقی داره، من هنوز بهش پی نبردم ولی خب بهشم فکر نکردم. صرفا substantially یه موضوع مطرح پس گوشه ذهنم هنوز. weakened by its inability to engage with either sexuality or brutality, right? Of not being able to really show physical violence and the consequences of it. Not realistically, because this isn't realistic at all, but it's not able to show the consequences of this kind of physical violence honestly, right? It's not able to show the kinds of damage that getting in a fight like this actually causes you. It's just we sort of imply the blood with this little scrap of red cloth over Darius' shoulder. We imply, oh no, he's badly hurt, even though, no, he isn't. He isn't hurt at all. There's no visible injury of any kind on this man, even though Trundle has been beating the shit out. ولی خب حداقلش اینه که اون لحظه‌ای که داری می‌بینی باز همه تریلراش اینجوری هست، این چیز جدیدی نیست. استیل هیر همینطوریه، اویکن نه نمیدونم، همشون همینه ولی حداقلش اینه که اون دوباری که من دیدم باز به نظر من خود این قضیه هم شاید حالا مثلا کاش اونجا تو چتش بودم و بهش میگفتم نظر راجع به این چیه و ببینم چی میگه، ولی به نظر من باز توی این محدودیت، توی این سنسورشیپ عملاً توانایی اینو دارن که تا اونجایی که میشه بدون اینکه اکسپلویت کنن و رد شن از اون خط قرمز و قانونه، حس قضیه رو یه جوری در بیارن که تو کاملا حسش کنی. یعنی مثلا اونجا صدا داشتم حس میکردم گردنش داره چیز میشه، یعنی داره کنده میشه گردنش، یا مثلا هر مشتی که داره میزنه اون فیزیکال ایمپکتش رو من حس میکردم و این باز جای خودش جای سپاس داره. هرچند تا یه حدی خب باز دوباره به همین قضیه میشه یه جور دیگه نگاه کرد که خب نه وظیفه‌شونه، وقتی تو از اون طرف به خاطر سنسورشیپ و این چیزا داری میخوری دیگه حداقل باید این کارو بکنی که دیگه out of him for the last 5 minutes, right? It's another one of those things that censorship weakens, right? And because, again, one of the great things about Arcane was that it didn't have to care about that. Arcane could just go and be bloody and ugly and sexual and به یه شکل دیگه اونم سنسورشیپ داشت ولی خب weird and fucked up, and it could go and do that because it didn't have to care about all this ratings bullshit. But now that it's becoming the main canon of League of Legends, now that all of this is going to be the main canon, we get all the aesthetic of Arcane. We get all the beautiful Fortiche physicality, right? All the beautiful Fortiche approach to bodies, to like muscularity, to sweat, to tears, to all of that. But no blood. No blood, no actual bruising, no real injuries, no actual damage caused. Sure. None of that inconvenient actual physicality that was so important to the aesthetics of Arcane. No. Everyone's beautiful. Everyone's gorgeous and beautiful, and no one is actually ever hurt or damaged, right? Katarina, when she gets stabbed in the face with a spider leg at the party, which is what Elise does, right? Spider like swipe directly across her fucking face, cuts her mask in half. But don't worry. There's nothing there, she's fine.
She can't be injured by that just because a spider leg literally tears a metal mask in half on her face. There's no blood. رویز مت اوکی دیگه حالا پیش میاد دیگه چی بگم. بعدن اگه بحث منطقی نگاه کردن باشه، شکلی که سینما یک سری درگیری، سینما حالا به خصوص سینما هم حتما درگیرم نیست، مدیوم سرگرمی درگیری رو به تصویر میکشه، برای من خیلی جذاب تره تا اون چیز ریلیستیک. چون اون چیز ریلیستیکی در لحظه است، بدون وزن، بدون ایمپکت و دقیقا همینه، به همون سادگیه که تفنگ رو میکشی رو طرف تق میمیره، کار 5 ثانیه است. خب یا درگیر میشی یه چاقو میزنی یارو میفته، تموم شد. یا همین فایت، آره همون ثانیه اول گردنشو گرفت، اصلا نیازی نبود بکشه، کافی بود یه ذره دستشو محکم فشار بده، پوم منفجر میشد. خب ولی لذت بخش نیست. دان لذت بخش نیست. That's not fun. That's not fun و اتفاقا that's boring. مثلا The Boys برای من خیلی بورینگه، نمیدونم همینجوری که وای چقدر سطح از خشونت. من اینجوری هم صرفا من بدن آدم دارم میبینم، اون سطح از خشونت نمیبینم. اتفاقا خشونت دقیقا همینه که یه سجا کش بدی دیگه، اون کش بدی اون چیزه رو و اینجوری که اوه عجب خشونتی احمقانه است. مثلا الان همین چیزی که من دارم میگم، مثلا همین تریلر داریوس، تریلر ناکسز، منطقی که آره خشونتش جایی بیشتره که کله داریوس درجا کنده بشه یا منفجر بشه، کلا تیکه تیکه بشه. خب ولی به طرز احمقانه‌ای برای من به خصوص اینجوریه که خشونتش کمتر. if that makes sense. توضیح خیلی بیشتری حس می‌کنم باید بدم بابتش، ولی خب ولی تو با ریلیستیک بودن یه سری جا داری خودتو محدود می‌کنی. به خصوص چرا؟ چون هر چی ریلیستیک تر باشه، اون چیزی که داری به تصویر میکشی، و این بحث صرفاً انیمیشن و سینماتیک نیست، در رابطه با فیلم‌های سینمایی هم همین، هر چقدر ریلیستیک تر باشه یک سری جا تو محدود تری، یعنی در اون حالت استالایزد شده تو اتفاقا میتونی خشونتی بیشتر نشون بدی. ولی به خاطر اینکه به شدت خواستی ریلیستیک باشه اون چیزی که داری در میاری، خب مشخصا نمیتونی یه زخم کوچیک حتی رو بدن طرف بیفته و خون ازش بپاچه بیرون که. همین دیگه. برای اون کسایی که توی یوتیوب دارن میبینن این ویدیو رو، چیز دیگه ای نمیمونه. صرفا می‌خواستم یه ریاکشن ساده باشه، ولی طبق معمول هم چت دخیله، هم خودم هم یهو به کلم میزنه که راجع به چیزهای مختلف زیر بزنم، چون لذت بخشه و باینت. کسایی که یوتیوب دیدن دمتون گرم و شب روز بخیر.